ممکنه شما فکر میکنید انتقال پول از ایران به بریتانیا از مجرای قانونی و صرافی‌های مجاز ممکن نیست و حتما برای این قبیل از تراکنش‌ها باید سراغ صرافی‌های بدون مجوز و کانال‌های سیاه و زیرزمینی برید. اما لازمه بدونید اتفاقاً برای انتقال پول از ایران به بریتانیا باید از مسیرهای قانونی استفاده کنید. تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید تا شما را با کم ریسک ترین و مطمئن ترین راهکار انتقال پول بین ایران و بریتانیا آشنا کنم. پیش از تصویب برجام و به علت تحریم‌های نظام مالی و بانکی ایران، انتقال پول به ویژه در مبالغ بالا از ایران به بریتانیا نیازمند تایید وزارت دارایی بریتانیا بود. اما این شرایط بعد از برجام تسهیل شده و دیگه نیازی به تایید وزارت دارایی برای هر نقل و انتقال وجود نداره. اما چون ایران همچنان در لیست سیاه FATF قرار داره و این کشور از نظر قوانین پولشویی دارای ساختارهای قانونی ضعیفیه، همواره ضمن احتمال پولشویی در این گونه از تبادلات مالی وجود داره. بنابراین قانون صرافی‌های مجاز را ملزم به بررسی دو فاکتور مهم سلامت منبع پول و تحت تحریم نبودن طرفین معامله کرده که برای این کار لازم شما برای نقل و انتقال چندین مدرک مهم داشته باشید که در این ویدیو به اونها اشاره میکنم. فرآیند این قبیل تراکنش‌ها دارای 3 مرحله اصلیه که در ادامه به صورت جامع اما با زبانی ساده و مختصر اونها رو برای شما توضیح میدم. در مرحله اول فرد گیرنده پول باید به عنوان مشتری در یک صرافی قانونی افتتاح حساب کنه. برای ثبت نام شما باید مدارک احراز هویت و احراز محل سکونت خودتون رو ارائه بدید. مدرک احراز هویت میتونه پاسپورت، گواهینامه یا کارت مجوز اقامتتون باشه. مدارک احراز محل سکونت هم میتونه دوباره گواهینامه، قبض آب، قبض برق، قبض تلفن و یا صورت حساب بانکی و غیره باشه که آدرس و کد پستی معتبر و حال حاضرتون روش باشه. در مرحله دوم اسناد مربوط به علت پرداخت و منبع پول مورد بررسی قرار میگیره. اولا مدارک احراز هویت و احراز محل سکونت پرداخت کننده طرف ایرانتون مورد نیازه. بعد از اون صورت حساب بانکی منبع پول هست و بعد از اون هم سندی که نشون بده این پول از کجا به این حساب اومده. برای مثال اگر پولی که قراره به بریتانیا انتقال بدید فروش یک ملک در ایران بوده، علاوه بر صورت حساب بانکتون باید مبایعه نامه فروش ملک رو هم ارائه بدید. ضمناً مبلغ واریزی در صورت حساب بانکی باید با مبلغ مبایعه نامه مطابقت داشته باشه. در انتها لازمه بدونید که در صورتی که پرداخت کننده ریال وکیل یا نماینده شما در ایران باشه باید اون وکالتنامه هم ارسال بشه. بعد از دریافت این مدارک نوبت بررسی دقیق اونها میرسه تا بتونیم وارد مرحله سوم و نهایی نقل و انتقال بشیم. پس از اینکه تمامی مدارک شما با دقت بررسی شدن و مشکلی در میان وجود نداشت، صرافی با شما وارد معامله میشه و در طی چندین معامله و در چندین فقره این پول رو به حساب مورد نظر شما به صورت کامل واریز میکنه. در حین این معاملات هم مدارک شما مورد بررسی مستمر باید قرار بگیره و ممکنه در هر معامله مدارک تکمیلی بیشتری از شما خواسته بشه. در انتها به شما توصیه میکنم به این چند نکته تجربی دقت و توجه داشته باشید. قبل از واریز پول به حسابتون هماهنگی‌های لازم رو با بانک انگلیسیتون انجام بدید و اونها رو از تصمیم خودتون برای انتقال این پول مطلع کنید. احتمال داره بانک تمامی مدارکی رو که شما به صرافی ارائه دادین رو از شما درخواست کنه. اگر میخوایم مبلغ قابل توجهی رو انتقال بدید، پیشنهاد میکنم مرحله هماهنگی با بانک رو به کمک یک وکیل معتبر و مجرب دنبال کنید.
در صورتی که برای این کار وکیل مناسبی رو نمیشناسید، ما میتونیم شما رو به یک وکیل مجرب معرفی کنیم. حتما از خودتون میپرسید که با وجود اینکه این میزان صرافی‌های غیر مجاز و راه‌های سیاه برای انتقال پول بین ایران و بریتانیا وجود داره، چرا باید مسیری رو انتخاب کنید که این همه پیچیدگی و هزینه و زمان میبره؟ لازمه بدونید که اگر برای نقل و انتقال پول از صرافی‌های غیر مجاز و کانال‌های زیرزمینی و سیاه و حتی صرافی‌های ایرانی که در بریتانیا مجوز فعالیت ندارن اقدام کنید، احتمال بلوکه شدن و بسته شدن حسابتون و تا حتی توقیف دائمی سرمایه شما در بانک‌ها محتمله. برای اینکه با میزان حساسیت سیستم مالی بریتانیا و همچنین جدیت اونها در مبارزه با پولشویی بیشتر آشنا بشید، لازمه بدونید که حتی ممکنه پس از نقل و انتقال و نشستن پول به حساب بانکیتون هم مشکلی از سمت بانک برای شما ایجاد نشه، اما به محض اینکه بخواید از این پول استفاده کنید و دارایی ارزشمند و ماندگاری مثل ملک بخرید، فروشنده اون ملک بایستی از طریق وکیل و طی فرایندی به اسم کانوینسینگ منبع پول شما رو چک کنه و در نتیجه اگر شما برای پولی که انتقال دادید از ایران مدارک کافی نداشته باشید، حتی اگه این پول در حساب شما بلوکه نشده باشه، قطعاً برای خرید مستقلات یا کسب و کار دچار مشکل میشید. در انتها به شما توصیه میکنم با فرایند طولانی و تمام هزینه هایی که ممکنه نقل و انتقال قانونی پول به ویژه در مبالغ بالا از ایران به بریتانیا به شما تحمیل کنه، هرگز سرمایه خودتون رو از طریق کانال های غیر رسمی و غیر قانونی به بریتانیا انتقال ندید. این روش ها ممکنه در ظاهر هزینه های کمتری داشته باشن و سریعتر باشن، اما قطعا در آینده کوتاه مدت زمان و سرمایه شما رو با مخاطرات جدی مواجه میکنن. ما در صرافی انگلستان همچون همیشه اطلاع رسانی دقیق و شفافیت در معاملات رو مسئولیت خودمون میدونیم. مراقب خودتون و پولاتون باشید. بازاری ضبط میکنی نه؟ چینه من داری ضبط میکنی دوباره؟ صدا در نمیاد. آقا جان من چند بار بگم مراقب خودتون و پولاتون باشید. من نمیبینی؟ یعنی اینجا مراقب خودتون و پولاتون میگم چی؟ باشید. پولا اگرم نمیتونید باشید بذاریدش اینجا. ما خودمون مراقب پولاتون هستیم. تمام شد رفت. پول ما چیکار میکنیم؟ آقا شما که بلد نیستی مراقب پولات باشید دیگه چیکار داریم ما با پولات چیکار میکنیم؟ پول ما رو بریم.